سلام، محمد برادران اینجاست. امیدوارم حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوام در رابطه با 5 تا دیگه از پارادوکس‌ها صحبت بکنم. پارادوکس‌هایی که توی قسمت قبل دربارشون صحبت کرده بودم و 5 تا از مهمترین هاشون رو معرفی کرده بودم. این قسمت هم میخوام 5 تا دیگر معرفی کنم. پس با من همراه باشید. پارادوکس شماره 6. برای بهبود رابطمون با دیگران باید روی رابطمون با خودمون کار بکنیم، اونو بهبودش بدیم. وقتی ما یه خلأ خیلی بزرگی توی درونمون داشته باشیم و به خاطر رفع کردن اون خلأ بریم سراغ دیگران و بخوایم توی روابط عاطفیمون اون خلأها رو پوشش بدیم، در واقع کاری که میکنیم اینه که چون پوشش اون خلأ، پر کردن اون خلأ وابسته به یه نفر دیگه میشه، خب بالا پایین شدن تعامل و ارتباط با اون یه نفر خیلی بیش از حد روی ما تاثیر میذاره. چون اگر رابطمون تو موقعیت خوبش باشه که خب اون خلأ ما پوشش داده میشه و همه چیز اوکیه، ولی خب رابطه ها همیشه ایدئال نیستن و خیلی وقتا پیش میاد که اون آدمه یا رابطه تو پایین خودش قرار داره، مراحل بدی رو داره سپری میکنه و این باعث میشه که حال ما هم بد بشه و هی سعی میکنیم که اون رو بهترش بکنیم، ولی به زور نمیشه کاری رو جلو برد و رابطمون بدتر و بدتر میشه. خب چه کاریه؟ بهتر نیست به جای اینکه بخوایم خلاهای درونیمون رو با دیگران پر بکنیم، خودمون بریم سراغ خودمون و اول خلاهای خودمون رو بخوایم پر بکنیم؟ پارادوکس شماره 7. هر چقدر که بیشتر بدونی میفهمی که کمتر میدونی. یه استعاره‌ای در رابطه با دونستن و یاد گرفتن هست که من خودم خیلی دوستش دارم. اون استعاره هم یه دایره است. یه دایره رو فرض بکنید که این دایره در واقع سطح دانش ماست. محیط این دایره میشه اون قسمتی از ما و وجود ما که با ناشناخته ها و چیزهایی که نمیدونیم در ارتباطن. خب طبیعیه که هر چقدر دونسته های ما بیشتر بشه این دایره بزرگتر میشه و بزرگتر شدن این دایره مساویه با بیشتر شدن محیط این دایره و بیشتر شدن محیط این دایره به این معنیه که ما بیشتر میفهمیم که چیزهایی هستن که ما از اونها اطلاع نداریم. یادم یه استاد اقتصادی داشتیم میگفتش که وقتی برید سر میز ورودی های جدید اقتصاد ازشون بپرسی که به نظرتون چطور میشه اقتصاد رو درستش کرد، تورم مثلا حلش کرد، میبینی که همشون جواب میدن و هر کی نظر خاص خودشو داره. ولی وقتی برید سراغ بچه های اقتصادی که مثلا سالهای آخرشونه توی دانشگاه، ازشون بپرسید خیلی این جواب رو میشنوید که نمیدونم. منم راستشو بخواید توی دانشگاه خودمون این رو تست کردم. یه بار رفتم سر میز بچهای تازه وارد و کسایی که ورودی جدید دانشگاه بودن، ازشون پرسیدم در رابطه با تورم، همه نظر داشتن. ولی وقتی رفتم سر میز بچه‌هایی که سال آخر اقتصاد بودن تو دوره ارشد، خیلی شنیدم، به جز یکی از بچه‌ها البته، شنیدم که همه میگفتن آقا نمیدونیم، تخصصی نداریم، اطلاعی نداریم، نظری نمیدیم. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که اونا جوانب بیشتری از ماجرا رو دیدن و دیدن که چقدر مثلا موضوعی مثل تورم موضوع خیلی پیچیده‌ایه و راحت نمیشه دربارش نظر داد. اگه اونا 10 تا از جنبه‌های تورم رو میدونن، احتمالاً هزاران جنبه دیگه ازش وجود داره که نمیدونن. ولی وقتی آدم خیلی مسلط نباشه به ماجرا، کلا فکر میکنه که یه چیز هست که نمیدونه و بقیه چیزها رو میدونه دیگه. در رابطه با همه چی دوست داره نظر بده. پارادوکس شماره 8. هر چقدر که یه آدم مطمئن تر باشه احتمال خطا و اشتباهش بیشتره. اینو ما توی نمودار دانینگ کروگر هم خیلی خوب میبینیمش. هر چقدر که در واقع یه آدمی تجربه کمتری داشته باشه اعتماد به نفس بالاتری داره و از اون طرف هر کسی که تجربه بیشتری داره اعتماد به نفسش کمه. اصلا این
پارادوکس رو آقای برتراند راسل توی جمله خیلی خوب توصیفش میکنه. این شکلی میگه مشکل دنیای ما اینه که آدم‌های احمق متعصب، که منظورش همون احتمالاً بی تجربه هاست، خیلی اعتماد به نفس بالایی دارن و از اون طرف کسایی که خیلی میدونن اعتماد به نفس بیان کردنش رو ندارن و اعتماد به نفسشون پایینه. پارادوکس شماره 9: هر چقدر که در رابطه با اشتباهاتت صادق‌تر باشی، آدما بیشتر بهت اعتماد میکنن. در واقع اینجوریه که هر چقدر به آدما در رابطه با اشتباهاتت بگی، آدما با خودشون این تصور رو میکنن که واو این چه آدم شجاعیه، چقدر آدم قویه که میتونه در رابطه با اشتباهاتش صحبت بکنه. چون معمولا آدم‌های ضعیف خیلی بدشون میاد و انگار میترسن که در رابطه با اشتباهاتشون صحبت بکنن و صحبت کردن در رابطه با اشتباهات برای آدما مساوی شده با قدرت بیشتر، قابل اعتماد تر بودن و یه سری چیزای این شکلی. شاید وقتش رسیده که جلوی جمعیت وایسی، داد بزنی، بگی من این اشتباه کردم، اون اشتباه کردم، این اشتباه کردم و احتمالاً آدمایی که توی اون جمع هستن میگن که واو خیلی دوست دارم با این آدم دوست بشم، چقدر خوب میشه که بتونم رابطه‌ام رو با این بیشتر بکنم. پارادوکس شماره 10: هر چقدر که گزینه‌های بیشتری برای انتخاب کردن داشته باشی، لذت کمتری از انتخابت میبری. فرض کنید موقعیتی رو که رفتیم توی رستورانی و توی منوش فقط 4 تا غذا هست. خب میدونید دیگه اگه مثلا یه غذا رو انتخاب بکنید، احتمالا 3 تا غذای خوشمزه دیگه رو از دست دادیم. ولی حالا فرض بکنید رفتیم توی رستوران با یه منوی عریض و طویل مثلا 50 آیتمه. اولا که کلا خودتون رو اذیت میکنید که بالاخره من بین اینا کدوم رو انتخاب بکنم، اصلا انتخاب درستی میتونم داشته باشم یا نه، یا اصلا این انتخابی که میکنم درست هست یا نه. حالا از این که بگذریم، از اون طرف با خودتون توی ناخودآگاه نمیگین که من الان این رو انتخاب کردم، مثلا یکی از 50 تا رو انتخاب کردم، 49 تا گزینه دیگر رو از دست دادم و یه درد کوچیکی توی ناخودآگاهتون احتمالاً حس میکنید. به این موضوع توی اقتصاد هم میگن پارادوکس انتخاب و این شکلیه که میگه هر چقدر که شما گزینه‌های بیشتری برای از دست دادن داشته باشید، وقتی که از دست میدینشون، یعنی مجبورید یک کدومشون انتخاب بکنید و بقیه رو از دست بدین، درد بیشتری رو احساس میکنید و به همین خاطر لذت کمتری میبرید. از اون طرف خب استراب این رو هم دارید که اگه من اینو انتخاب کردم نکنه اون یکی غذا خیلی بهتر بود، نکنه میتونستم انتخاب بهتری داشته باشم، انتخاب درستم چیز دیگه ای بوده. پس همیشه انتخاب بیشتر، قدرت انتخاب بیشتر، گزینه‌های بیشتر مساوی با زندگی لذت بخش نیست، مساوی با حال بهتر نیست. خب تا اینجا در رابطه با 10 تا از پارادوکس‌ها صحبت کردیم، 5 تا توی این ویدیو و 5 تا هم توی ویدیوی قبلی. امیدوارم که این پارادوکس‌ها رو دوست داشته باشین و منتظرم که نظراتتون رو بشنوم. توی کامنت‌ها با من اونا رو به اشتراک بذارین. حتما پارادوکس‌ها همینا نیستن و پارادوکس‌های دیگه هستن توی زندگیمون که حتما شما هم اونا رو دیدین. اونا رو تو کامنت‌ها با من و با بقیه به اشتراک بذارین. حتما کامنت‌ها خوندنی خواهد بود و برای خود من قطعا قابل استفاده. ممنونم از اینکه تا اینجا همراه من بودین، با به اشتراک گذاشتن پست‌ها و ویدیوها، با لایک کردنشون، با کامنتاتون از من حمایت کردین. امیدوارم خوشحال باشین و سلامت. مراقب خودتون باشین. فعلا خدا نگهدار.